میخواستم بپرسم آقا میاد؟ عقد میکنیم یا نه؟ آقا ملک یه کاری بکن. هر چقدرم که پول لازم باشه اصلا برام مهم نیست. فقط نباید این پرونده گزارش بشه. اگه پرونده گزارش بشه هر دومون توی درد سر میافتیم. آره من شلیک کرده بودم، اما به خاطر دفاع از خودم بود، چون اول اون به من حمله کرد. آره فقط شما به جناب سرهنگ بگین که یه حکم فکر کنم متوجه نیستی که من وزیرم. چرا متوجه؟ حالا میخواین با احترام بیرون برین یا نه؟ آسیه آقا جهان دستگیر شده، دیگه عقد نمی کنی. واسه چند روز؟ اون وجاهت رو به قتل رسونده دختر، به این زودی ها بر نمی گرده. برو لباستو عوض کن، این سر و وضعتو درست کن، برو بشم دیگه دختر، برو دیگه. وای خدا، آسیه من چیکار کردم؟ حتما آقا شازیم ازم ناراحت شده، حتما میگه که من بهش خیانت کردم، حتما میگه من خاطراتشو فراموش کردم. اون میگه به خاطر حفظ جون تو حتی از این دنیا رفتم. وای خدای من بهش خیانت کردم، خدایا من به شازیم خیانت کردم. الان بهش چه جوابی بدم؟ نخیر دختر. وای آقا شازیم، وای. آسیه آقا شازیم خیلی دوست داشته، خیلی. اون همه چیو میدونه، خدا تو رو نجات داده. وای من چی کار کردم؟ من بهش تو هیچ کاری نکردی، خیانت تو هیچ کاری نکردی. من به آقا شازیم چه جوابی بدم؟ من بهش چه جوابی باش دختر، بدم؟ هیچ جوابی ازت نمیخواد. آروم باش، آروم باش. نه خیانت کردم. آقا شازیم منو نمیبخشه، اون منو نمیبخشه. باش اینجوری نکن دیگه، آروم باش دختر. من بهش خیانت کردم، به آقا شازیم خیانت کردم. بیبی منو نجات بده، من هیچ تقصیری ندارم، من وجاهتو نکشتم. اون همونطوری مرد که داداش اورنگ با اسلحه خودش کشته شده بود. مبشر هیچ تقصیری نداشت، همونطورم من تقصیری ندارم، من اونو نکشتم. بیبی باشه، واسه یه لحظه فرض میکنم که تو وجاهت رو نکشتی، اما شاهزیب رو تو کشتی مگه نه؟ نه خیر این چه حرفیه که میزنی بیبی؟ من چطور میتونم داداش خودم رو بکشم؟ بیبی قسم میخورم من شاهزیب رو نکشتم. بادایی حرف بزن، باش حرف بزن.
منو از اینجا بیار بیرون. تو کجا میری؟ برم لباسامو عوض کنم. واسه اون قتلی که آسیه از دست آقا جهان راحت شد. آبجی سکینه مقتول با منم نسبتی داشت. امروز آزادی منه. یه قتل امروز 2 زن رو نجات داد. آسیه رو از آقا جهانو، منو از آقا وجاهت. چقدر عجیبه نه سکینه؟ امروز یه بار دیگه من بیوه شدم. از امروز من دیگه ناراحت نیستم. اصلا هم ناراحت نیستم. من امروز حس میکنم که انگاری یه بار دیگه متولد شدم. حالا الان چی میشه؟ من از کجا بدونم؟ هرچی بشه بدتر از چیزی که شده نمیشه. بابا نباید با عمه اونطوری رفتار میکرد آخه. توی این موضوع عمه بیچاره چه تقصیری داره؟ اون بیچاره که واسه تسلیت اومده بود، اما بابا نذاشت حتی داخل بیاد. اونم خیلی چیزا نمیخواست، اما خوب شد. به خودت بیا آبجی، یه کاری کن. تو خیلی عاقلی و هر کاری میتونی انجام بدی. من دیوونه؟ من چی کار میتونم بکنم؟ اگه میتونستم 15 سال قبل به بابا میگفتم که با آقا جهان نه، میخوام با مبشر ازدواج کنم. حالا با بابا حرف بزن، ازش بخوای که با اونا صلح کنه. دیوانه شدی؟ تو نمیدونی داداش بزرگمون مرده؟ عروسی دختراشونو مثل مراسم تدفین و مراسم تدفین پسراشونو
مثل عروسی برگزار میکنن. اونا دلشون نمیسوزه. برای اونا جنگیدن راحت، ولی صلح کردن خیلی مشکله. آبجی دیگه نمیتونیم خونه ی عمه بریم. آخه من توی اون خونه کلی از خاطرات شاسبو دارم. آبجی از اتاقش بوی خوشش میاد. بابا حتی نمیذاره توی اون قبرستونم بریم. دلم میخواد شاسبو ببینم. همینطور مبشرا. دایی جناب سروان، جهانزیب داماد منه. اصلا ممکن نیست که اون پسر منو کشته باشه. وجاهت توسط گلوله خودش کشته شد. وکیل من برگه های ضمانتشو میاره. لطف کنین اینو آزاد کنین. ممنون میشم. درسته آقا. بیبی بیبی دایی منو آزاد کرد. اما رفتارش خوب به نظر نمیرسه. با رفتارش حس میکنم میخواد با دستای خودش منو مجازات کنه. آخه من چی کار میتونم بکنم؟ کجا برم بیبی؟ برم خارج از کشور؟ تو حواست به دایی هست نه؟ به آدماش هست درسته؟ از اشرف نجات پیدا میکنی، اما از من چطور جرأت میکنی نجات پیدا کنی؟ بیبی تو چی فکر کردی؟ من میذارم بری؟ من توی کلانتری بهت اعتماد کردم. اینو از اتاقت پیدا کردم. این مال توه نه؟ با این پسر منو کشته بودی ها؟ بگو. عقلمو از دست داده بودم. از این اعصابم خورد شده که آسیه زن عقدی من بودم اما شاهزیب اونا فراری میده. دوستام آدمای اطرافم
به هم عجیب نگاه میکردن. منم غیرتی شده بودم، میخواستم هر دوتاشونو بکشم. قسم میخورم آسیه رو واسه این بل کردم که اونو مجازات بدتر از مرگی بکن. اون عوضی به من خیانت کرد بیبی. بیبی شما خودتون این اجازه رو به من داده بود. شما خودتونم اون پسر رو کشتین که ناز و فراری داده بود. ببین منو ببخشید. خواهش میکنم ببین. تو منو تو سخت‌ترین تصمیم زندگیم قرار دادی. یه پسرم قاتل، پسر دومم هم مقتول، مادر منصف. الان چه تصمیمی بگیرم؟ نه خیر آبجیناس، نه. اون چطور میتونه بکشش؟ اون که داداش آقا شاهزیبه. آسیه، جهانزیب داداش خودش رو نکشته، اون عاشق تو رو کشته. جایی که حتی بدونه رضایتشون نباید نفس بکشی، اونجا شما دوتا عاشق هم شدی؟ نه خیر، نه آبجیناس، اون نه. من شاهزیبا کشتم، من کشتمش. من قسم میخورم اگه میدونستم چشممو از کاسه در می آوردم. نه اون به من نگاه میکرد و نه من به اون. من اگه میدونستم سنگ روی قلبم میذاشتم، نمیذاشتم عشقش توی دل من جوونه بزنه. اون کسی رو نکشته، من کشتمش. من آقا شاهزیبا کشتم. من آقا شاهزیبا کشتم. من شاهزیبا کشتم. اون کسی رو نکشته، من آقا شاهزیبا کشتم. من متوجه نمیشم آسیه. غم من بزرگه یا غم تو؟ قاتل و مقتول با هر دوتامون نسبت داشت. داداش من و عاشق. نه خیر، آقا شاهزیبا کسی نکشته، من کشتمش. من آقا شاهزیبا کشتم. من آقا شاهزیبا کشتم. من کشتمش آبجیناس. ساکت باش آسیه، ساکت باش. گریه نکن، گریه نکن عزیزم، گریه نکن. چرا منو صدا زدی؟ با دایی حرف بزن. میخواد شورا رو برگزار کنه. خودش میخواد مجازاتم کنه. بهش بفهمون که من وجاهت رو نکشته بودم. اون اومده بود که منو بکشه.
هر دو شلیک کردیم و توسط گلوله خودش کشته شد. مبشر رو که تو باعث شدی از بین بره. مبشر رو من نکشتم. که اینطور؟ شاهزیب چی؟ اونم حتما اومده بود تو رو بکشه. اسلحه شلیک شد و به اون برخورد کرد. آقا این حرف شماست. توی شورا اگه بخواین بگین که عمدن داداش وجاهتمو نکشتین، خب کی میتونه به حرفای شما اعتماد کنه؟ من میتونم قسم بخورم. به کی قسم میخوری؟ مگه کسی هم برات مونده که خیلی برات عزیز باشه؟ از من که قبلا متنفر شدی. داداشتم که با دست خودت کشتی. و عمه، اون که هیچ ارزش و احترامی برات نداره که قبلا براش قائل بودی. به جون آسیه قسم بخور. نه خیر، اون که زلیخا، نه آقا، من همیشه تو رو جلوی خودم قدرتمند دیدم. هر چیزی رو میتونم ببینم، ولی اینطوری نمیتونم ببینمت. من با بابام حرف میزنم. من همه عمر مدیونت تلاشمو میکنم، ولی قول نمیدم. بخشش اون جای بخشش نذاشته. اون پسرمو کشته. اگه همه دنیا رو هم به هم بده، من نمیتونم اونو ببخشم. من حساب قطره قطره خونشو ازش میگیرم دخترم. پس تو چرا دیدنش رفتی؟ هرچی که باشه، اون هنوزم شوهرمه. منو صدا زده بود، باید میرفتم دیگه. اون پسر منو کشته. من باید مراعات پیوندمونو بکنم. مگه تو ندیدی؟ نذاشتم حتی بیبی داخل این خونه بمونه. ما دیگه با اونا هیچ نسبتی نداریم. تمام. بازم فکر کن بابا جون، به خاطر انصاف و عدالت به پسرت، در حق دخترت بی انصافی نکن.
کم سن و سال بودم که با آقا بشارت ازدواج کردم. توی این خونه همیشه برای خودم بازی میکردم. همه روزو بازی میکردم. 5 تا خدمتکار دور و برم بودن. خیلی به زیبایی مغرور بودم. اما یه روز اون عوضی به اتاقم اومد. کی؟ بشارت. قبل از ازدواجم اون عوضی به من بهش التماس کردم، خواهش کردم، اما همه مرد همینطوری هم. بخوان مردونگیشون رو نشون بدن به آبروی دختر حمله میکنن. اما شاهزیبم اینطوری نبود. به زن احترام میذاشت. اون سرمو بلند کرد. هیچ وقت مثل باباش نشد. یه فرزندم صالح از آب در اومد. شاهزیب، شاهزیب من. بیبی، پلیس اومدن دم در، کارتون دارم. باشه میام. چشم بیبی. خودتون میدونین بیبی، من قاتل آقا شاهزیبو فقط به خاطر شما دستگیرش نکرده بودم. اما اینجا چه رسمیه؟ از یه طرف من میام قاتل رو دستگیر میکنم و از طرف دیگه خانواده مقتول میان اون آزاد میکنن تا که خودشون قاتل پسرشون رو قصاص کنن. اینجا قاتل و مقتول هر دوتا از خانواده های بزرگیه. به من بگین که اگه من آقا جهان رو دستگیر بکنم شما نمیایین آزادش کنین؟ میتونی به من زمان بدی؟ شما چی میخواین؟ خودمم نمیدونم چی میخوام. 2 تا پسرمو از دست دادم. واسه از دست دادن سومیش میخوام یکم فکر کنم. باشه بیبی، من چند روز دیگه منتظر میمونم، اما دیگه لطفاً بیشتر نشه. ازتون یه خواهش دارم. بگو. دفعه بعد که بیام یا بذارین آقا جهان رو دستگیر کنم یا با زور با خودم میبرمش، چون در هر صورت آقا جهان به هر حال آقا جهان یه روز دستگیر میشه.
خداحافظ. دیدی چطور یواشکی نگات میکرد ها؟ از کی حرف میزنی؟ همون که با کس دیگه حرف میزنه اما به تو نگاه میکنه. همون اسمش چیه؟ اون آقا پلیسه. اسمش چی بود؟ آها، اسد. آقا اسد. همون همش بهت نگاهی عاشقانه میدازه. خاله این آبو رود خالی میکنم ها. من که خیلی ازش خوشم میاد. خب خودت باهاش ازدواج کن. برای من که مثل پسرمه. پسر منم حتما اینقدر بزرگ شده. اگه خونم می بودم الان براش زن می گرفتم. من دلم میخواد تو هم با این پسر ازدواج کنی عزیزم. از این حرفا نزن خاله. من نمیخوام از اینجا برم. من نمیخوام ازدواج کنم. خاطرات آقا شاهزیب برای باقی عمر من کافیه. پس دیگه از این حرفا نزن. از من که گذشت. من دیگه با کفن از این خونه میرم بیرون. اما دلم میخواد تو از این خونه با لباس عروسی بری. میخوام ببینم تو هم سر و سامون بگیری. یه لحظه صبر کن جنت بیبی. قبل از نشستن روی صندلی عدالت اول به سوال من جواب بده. مادر یک قاتل چطور میتونه به مقتول سخت نگیره؟ تصمیمش میتونه منصفانه باشه؟ من زمانی میتونم تصمیم تو رو قبول کنم که تو بگی واقعا عدالت و انصاف رو رعایت میکنی. شما بگین دوستان، آیا من درست میگم یا اشتباه میگم؟ بیبی چی شد بیبی؟ بیبی چی حالت شده؟ خوبه؟ بابا جون
یه سوال بپرسم؟ بپرس دخترم. اگه فرض مثال داداش وجاهت آقا جهانو میکشت، توی شورا شما تصمیم میگرفتین یا عمه؟ معلومه که بیبی تصمیم میگرفت. آخرین پسر عمم میمرد دیگه. شما چی فکر میکنین؟ اون برای داداش وجاهت چه حکمی صادر میکرد؟ من از کجا بدونم؟ حتما حکمش سنگین بود. شما برای نجات دادن وجاهت پیش عمه خواهش و التماس میکردین؟ دست رو دلتون بذارین و بگین بابا. میکردم، حتما میکردم. شاید طلب بخشش نمیکردم، اما التماس چرا؟ ولی شما چرا به عمه فرصت ندادین؟ از دم در فرستادینش. هرچی هم که شده، آخه تقصیر عمه چی بوده؟ اون هیچ وقت نمیخواست اینطوری بشه. دخترم شاید تو درست بگی، اما پسر منم مرده. دل من داره میسوزه نه؟ چرا برای کرسی شورا لج کردیم بابا جون؟ فردا اگه شفیق یکی رو بکشه و خانواده مقتول بخواد کرسی شورا رو مطالبه کنه و بر علیه شما تصمیم بگیره، اون وقت چی کار میکنین؟ اون وقت که کاریش میکنیم. آخه چرا الان این حرفا رو میزنی؟ منو گیج نکن. نه بابا جون، اصلا آقا جهانو نه. ولی خواهرزادتون رو میتونیم ببخشین. باشه خواهرزادتون رو نه، ولی شوهر دخترتون رو که میتونیم ببخشین. پیشتون التماس میکنم. نمیبخشم. نمیتونم خواهرزادمو نه شوهر دخترمو ببخشم. دارایی، پول، هر چی که میخواد همه رو بهش میدم. بگو بر علیه من تصمیم، بگو بر علیه من تصمیمی نگیره. خواهش میکنم، من تو رو خیلی دوست داشتم. من دیگه امیدوار بودن رو رها کردم. تو هم به این امیدوار نباش که بابام بخواد تو رو ببخشه. زلیخا با من این کارو نکن. شورا برگزار میشه، تو هم مجازات میشی. خواهش میکنم زلیخا، منو ببخش آقا. نمیتونم برات هیچ کاری بکنم. زلیخا زلیخا، حرفمو گوش کن زلیخا. خواهش میکنم زلیخا، بدای بگو منو ببخشه. خدایا بدای بگو منو ببخش. زلیخا خواهش.
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.